بر همین اساس جناب آقای مسعود پزشکیان به عنوان منتخب 14مین دوره انتخابات ریاست جمهوری اسلامی ایران معرفی می‌گردند. پس از اعلام پیروزی مسعود پزشکیان در دور دوم انتخابات زودهنگام ریاست جمهوری ایران، برخی از مهاجران افغان در این کشور از او می‌خواهند که به عنوان رئیس جمهور جدید این کشور از اخراج اجباری مهاجران افغان جلوگیری کند و سیاست نرم در قبال آنها در پیش گیرد. امید پویا، یک از مهاجران افغان مقیم ایران، میگوید مهاجران افغان در ایران با مشکلات زیاد روبرو هستند که نیاز به توجه دارند. خواست ما از رئیس جمهور جدید ایران این است که در قبال مهاجران افغان سیاست نرم و خوب را بازی کند تا مهاجرین چند وقتی که مهمانشان هستند زندگی خوبی داشته باشند، حداقل گشت و گذار درست بتوانند و کار داشته باشند. عزیز، یک از نیروهای امنیتی حکومت پیشین افغانستان که پس از حاکمیت دوباره طالبان بر افغانستان به ایران مهاجر شده است، میگوید که به دلیل تهدیدات امنیتی کشورش را ترک کرده است. او خواستش را از رئیس جمهوری جدید ایران این گونه مطرح می کند: گفتنی من به رئیس جمهوری جدید ایران این است که در قبال مهاجران افغان رفتاری نیک در پیش بگیرد، گرفتاری ها را متوقف کرده و امکانات را برای مهاجران افغان فراهم سازد که بتوانند چهارسبا در ایران با خاطر راحت زندگی کنند. ما به دلیل تهدیدات امنیتی و خطری که در افغانستان است راه برگشت نداریم. حالا انتظارش میرفت که آقای پزشکیان باشه، چون واقعا نیاز داشتیم که یه رئیس جمهور باسواد داشته باشیم مشکلات اقتصادی مردم رو حل کنه. خدا رو شکر که حضور دوباره مردم، یعنی اون چند درصدی که اومدن، آقای پزشکیان رو به قبولی رسون. خیلی خوشحالیم که آقای پزشکیان رئیس جمهور منتخب ملت شد و مردم. پیروزی مسعود پزشکیان در انتخابات 15 تیر ریاست جمهوری ایران منجر به گردش نخبگان از طیف اصولگرا به اصلاح طلبان در جمهوری اسلامی گردیده و مدیریت داخلی و روابط خارجی ایران را تا حدود تحت تأثیر قرار خواهد داد. مشکلات معیشتی مردم ایران در اثر تحریم‌های گسترده و چگونگی رسیدگی به این مهم محوری ترین مسئله دولت جدید محسوب می شود. در این میان یک از پرسش‌ها برای مردم افغانستان و جامعه مهاجر افغانستان ساکن ایران نحوه تعامل دولت جدید ایران با مهاجران افغان است. بیش از 4 دهه است که مهاجران افغان در ایران زندگی می‌کنند و در عرصه‌های اقتصادی، فرهنگی، علمی و حتی نظامی دوشادوش ایرانیان سهم گرفتند. لذا بخشی از نیروی کار ایران احساس می‌کنند که کارگران افغان مانع اشتغال آنان هستند. هر از گاهی که به دلیل بی‌ثباتی در افغانستان عرضه نیروی کار افغان در ایران تشدید می شود، دولت این کشور تلاش می کند که جذب بیش از حد نیروی کار افغان را مهار کند، ولی کارخانه‌داران و کارفرمایان در برابر اقدامات تنبیهی دولت مقاومت می کنند. تشدید مشکل معیشتی مردم ایران در پی تحریم‌ها، کاهش ارزش ریال و افزایش تورم در سالهای اخیر همزمان با ورود موج جدید از مهاجران افغان در پی بازگشت طالبان در قدرت در 15 آگوست 2021 و در موارد حضور گروهی شهروندان افغان با پوشش رایج کشورشان در اماکن تفریحی و عمومی ایران موجب تشدید حساسیت‌ها و داغ شدن بحث چگونگی برخورد و کنترل شهروندان افغان در سطوح مختلف شده است. از این رو یک از مباحث مورد توجه رسانه‌ها و نامزدها در این دوره ای از مبارزات انتخاباتی ایران مسئله مهاجران افغان بود. مسعود پزشکیان، نهمین رئیس جمهور ایران، یک از این نامزدان انتخابات ریاست جمهوری ایران بود که به موضوع شهروندان افغان ساکن ایران پرداخت. او در صفحه اجتماعی اکس خود به 3 اقدام مهم در مورد مهاجران افغان اشاره کرد. پزشکیان این 3 اقدام را این گونه توضیح داد: نخست، انسداد کامل مرزها و جلوگیری از مهاجرت بیشتر که مسئولیت محوری با وزارت کشور خواهد بود. 2. ساماندهی مهاجرین موجود. نباید انکار کرد که تعداد زیادی از برادران افغان نقش مؤثر در اقتصاد ایران دارند یا در جنگ تحمیلی و امثال آن فداکاری کردند، ولی حضور آنها در ایران باید ساماندهی شده و با انضباط باشد. 3. مذاکره با کشورهای اروپایی برای پذیرش بخش از مهاجرین و یا حداقل تقبل هزینه‌های حضور آنها در ایران. غرب باید مسئولیت آنچه در افغانستان انجام داده و منجر به مهاجرت میلیون‌ها افغان شده است را بپذیرد.
دلیلی ندارد که مردم ایران هزینه سیاست‌های غلط دیگران را بپردازد. همانطور که دیده می شود در دیدگاه پزشکیان از آن به نقش مؤثر مهاجران افغان ساکن ایران دیده می شود و همکاری با دولت و ملت ایران در دوره جنگ ایران و عراق را هم فراموش نکرده است. با این وجود بر ضرورت ساماندهی امور مهاجران تاکید دارد و در این راستا برغم این که جزئیات برنامه خود را به بعد موکول کرده است، اما 3 راهکار انسداد مرز، عدم تسریح به اخراج مهاجران داخل ایران و بسترسازی برای انتقال مهاجران افغان به اروپا و یا دریافت هزینه بابت اقامت آنان در ایران از سوی سازمان‌های بین المللی دیده می شود. گروه طالبان که حاکمان فعلی افغانستانند و پیروزی مسعود پزشکیان در انتخابات ریاست جمهوری ایران واکنش سرد نشان دادند. وزارت خارجه رژیم طالبان با نشر یک اعلامیه کوتاه انتخابات حکومت جدید را به مردم و نظام جمهوری اسلامی ایران تبریک گفته است. این اعلامیه 3 خطی افزوده است که امارت اسلامی افغانستان امیدوار است که با روی کار آمدن حکومت جدید روابط میان دو کشور همسایه و مسلمانان در زمینه‌های گوناگون بیشتر تقویت و گسترش یابد. اعلامیه نه چندان گرم وزارت خارجه طالبان حتی از مسعود پزشکیان رئیس جمهور منتخب جمهوری اسلامی ایران نام نبرده است. جواد ظریف وزیر خارجه سابق ایران که از متحدان اصلی پزشکیان در این انتخابات بود، نیز چندین بار در کتاب خود به نام پایاب شکیبایی و گفتگوهای رسانه‌ای اظهارات جنجالی در مورد روابط ایران و حکومت طالبان داشته است. در یک مورد او گفته بود نمیخواست که با سفر طالبان به تهران قبل از سقوط دولت جمهوریت در افغانستان به آنها امتیاز سیاسی بدهد، اما کسان خارج از وزارت خارجه عکسی از دیدار او با ملا عبدالغنی برادر را منتشر کردند. جواد ظریف در کتاب خاطراتش نوشته است که ایران در سیاست خود در تعامل با طالبان همه چیز را بر اخراج آمریکا از منطقه متمرکز کرده بود و دیپلماسی را نیز در جریان مذاکرات صلح با طالبان به عوامل میدان سپرده بود که منظورش احتمالاً سپاه قدس است. ظریف نوشته است این امر به نابودی همه دستاوردهای ایران در افغانستان منجر شد. با جهتگیری در کنار طالبان میکنه همیشه. لذا اون دیدارهایی که بنده داشتم اونم تنها دیدارم نبود. من ملا برادر رو قبلا هم دیده بودم. وزیر خارجه چین هم داشته، مقامات عالی آمریکایی هم داشتن، روس هم داشتن. به نظر من ما نباید خودمون از این امکان محروم میکردیم، اما نباید این اقدام ما در جهت تقویت طالبان صورت میگرفت یا در جهت مشروعیت بخشی به طالبان صورت میگرفت. با این حال به باور برخی از آگاهان حضور جواد ظریف در تیم مسعود پزشکیان در سیاست‌های ایران در قبال طالبان تغییر بزرگ به میان می‌آید، چرا که دستگاه دیپلماسی ایران در قبال آنچه که سیاست سپاه در قبال طالبان انجام داده توافق نداشته و نخواهد داشت. برخی از چهره‌های سیاسی حکومت پیشین افغانستان به شمول حامد کرزی رئیس جمهوری سابق و عبدالله رئیس پیشین شورای عالی صلح افغانستان و همچنان مخالفان سیاسی طالبان تبعید شده در کشورهای مختلف با نشر اعلامیه‌های گرمتر پیروزی مسعود پزشکیان را تبریک گفتند.